به نام خداوند بخشنده و مهربان و یک شما عرض سلام دارم دوستای عزیز و همه شما را به یادبود برادر عزیزم هنرمند دلها سهراب سفرزاد خیر مقدم میگم. تشکر برای تشریف شما که وقتی پرقیمت خود دریغ نداشته و آمده در این روزی بسیار با یاد ماندنی در کنار ما بودین و من فقط همین را میخوام گفتن که سهراب جان همیشه در یادهای ما هست، در قلبهای ما هست و سرود و آهنگاش همیشه در همه جا طنین انداز است و من باوری دارم که امروز اوراق سهراب ما را میبینه و بسیار شاد است و فقط همین را گفتنی هستم به همه ناتوان بینا که هر چی گپایی که درباره سهراب جان گفتن و تا امروز هم میگویند، من همین بایا گفتنی هستم که همین دنیا با سهراب نازنین وفاداری نکرد و شما هم وفاداری نمیکنه. شما هم مثل سهراب، همه ما یک روز مثل سهراب میریم از این دنیا و بگذار روح شاد باشه و این ترانه را از نام خودم و از نام حسن جان چیلایف و خاطر دوست عزیزم برادر گرامی قدرم و همیشه در قلبم جاودانه میمونه و سهراب جان میبخشم. زنده باشه. تشکر زیاد. با این صدای خسته و اندوهی به شما با قلبی خونچکان و با این ناله های زار ناله های زار سهرابی ما کجایی سهرابی ما کجایی تو را یاد میکنم تو را یاد میکنم تو را یاد میکنم برخستی کاری دشمن و تلخی روزگار در آسمان عشقی تو چون ابر نوبهار با یادی تو چند مصرع ایجاد میکنم تو را یاد میکنم میبخشی دوستی خوبی من از ما خطا گذشت در وقتی نوجوانی ما بین چی ها گذشت ای ما بی خبر نفهمیدیم کی عمری ما گذشت امروز درد و غم به سرم باد میکنم تو را یاد میکنم دستم فقط سوی خدا پیوسته میخوانم دو دستم فقط سوی خدا پیوسته میخوانم دو ما رازی تو کردن جدا ای دوست دیری الویدا ای دوست دیری الویدا ما رازی تو کردن جدا ای دوست دیری الویدا ای دوست دیری الویدا از ما فقط در یادها میماند آهنگ و صدا ما هم زی دنیا میرویم شاه مگه یا کی گدا امروز همه در انجمن صد ها نفر مانند من
هر لحظه یادت میکنم با شعر و آهنگ و سخن با شعر و آهنگ و سخن بداری تو در خواب من بداری تو در خواب من دوستی خوب و نایاب من مادر بگوید با فیغان از خانه رفت سهراب من یادت بخیر دوست عزیز تشکر زیاد قربان شما زنده باشین